در ابتدا لازمه که یک توضیحی خدمت عزیزان من بدم. ما طبق روال معمول در ابتدای هر برنامه باستانشناسا رو که در اون محوطه کار کردن معرفی میکنیم، ولی چون در تپه حسنلو آقای حاکمی و آقای رابرت دیسون کار کردن و قبلا این دو عزیز رو ما معرفی کردیم، بنابراین برای جلوگیری از اطاله کلام در این قسمت ما از معرفی مجددشون خودداری میکنیم. لینکاشو میذاریم اگر علاقه‌مند بودید که برای زندگی آقای حاکمی و آقای رابرت دایسون مراجعه بکنید. اما بریم روی مطلب امروز ما که در مورد تپه حسنلو هستش. اریک هوبسبام یکی از برجسته‌ترین مورخین بریتانیایی در کتاب مشهور خود به نام Nations and Nationalism since 870 AD Program Meet Reality بر اهمیت تاریخ برای هویت ملی تاکید داره. یکی از نقل قول‌های معروف ایشون در این زمینه این هستش که ملت‌های بدون گذشته تناقضی در عبارات و اصطلاحات هستند. آنچه یک ملت را می‌سازد گذشته است، آنچه یک ملت را در برابر دیگران توجیه می‌کند گذشته است و مورخان کسانی هستند که آن را تولید می‌کنند. این نقل قول نشان دهنده نقش حیاتی تاریخ در شکل‌گیری و حفظ هویت ملی و جلوگیری از گسست فرهنگی است. با درود بر علاقه‌مندان به تاریخ و گذشته سرزمین کهن ایران، امروز جمعه 19 دی ماه 1404 خورشیدی برابر با 9 ژانویه 2026 میلادی و ما امروز 20مین جلسه از ناگفته‌های تاریخ و اولین جلسه در سال 2026 میلادی است. جلسه امروز ما اختصاص داره به محوطه تاریخی حسنلو و در جلسه آینده که 21 ژانویه خواهد بود ما به محوطه تاریخی ازبکی در منطقه استان البرز خواهیم پرداخت. این تپه یکی از محوطه های بسیار قدیمی پیشا تاریخی ایران با قدمتی حدود 8000 سال می باشد. اما در مورد خود تپه حسنلو، در دل دشت‌های سرسبز آذربایجان غربی، جایی که رودخانه قدر چون رودی نقره‌فام از دل کوههای زاگرس می‌گذرد و به آغوش دریاچه ارومیه می‌ریزد، تپه باستانی به نام حسنلو آرام گرفته است. تصور کنید هزاران سال پیش، هنگامی که تمدن‌های بزرگ هنوز در گهواره تاریخ خفته بودند، مردمان هوشمند و هنرمند بر این تپه گرد آمده بودند. بادهای خنک شمال غربی صدای اسب‌های وحشی را با خود می آورد و دود آتش آسمان را می پوشاند. این تپه نه تنها یک پشت خاکی بلکه شاهدی زنده بر داستان‌های ناگفته انسان‌هایی است که با دستشان تاریخ را ورق زدند. تپه حسنلو با قطری حدود 250 متر و ارتفاع 20 متری همچون قلعه طبیعی بر فراز دره سلدوز ایستاده و قدمتی بیش از 8000 سال دارد. لایه‌های کهن آن از هزاره ششم پیش از میلاد آغاز می شود، زمانی که نخستین سکونتگاه‌های نوسنگی شکل گرفتند و انسان‌ها از شکار به کشاورزی روی آوردند. اما اوج شکوفایی این تپه در عصر آهن حدود 1400 تا 800 پیش از میلاد بوده است، دورانی که شهرنشینی رونق گرفت و دژهای محکم با دیوارهای بلند پناهگاه جنگجویان و صنعتگران شد. کاوشگران از جمله تیم دانشگاه پنسیلوانیا در دهه‌های 1950 تا 1970 لایه‌های سوخت این تپه را گشودند و رازهایی چون جام طلایی حسنلو، آن جام اساطیری با نقش‌مایه‌های خدایان و قهرمانان و اسکلت‌های در آغوش گرفته اشاق حسنلو را آشکار کردند که نمادی از عشق ابدی در میان ویرانی و آتش است. این مکان احتمالاً با گیلزانلو در کتیبه‌های آشوری یا مشتا در کتیبه‌های اورارتویی یکیست. داستان تعاملات فرهنگی میان امپراتوری‌های باستانی را روایت می‌کند. ساکنانش با کشاورزی در زمین‌های حاصلخیز رودخانه، دامداری گله‌های گوسفند و اسب
و صنایع دستی پیشرفته مانند فلزکاری اقتصادی پویا ساختند. اما آتش سوزی عظیم حدود 800 پیش از میلاد شاید به دست مهاجمان اورارتویی همه چیز را در لحظه منجمد کرد و گنجینه‌ای برای آیندگان بر جای گذاشت. حسن‌لو نه تنها میراثی از گذشته است، بلکه پلی به درک ریشه‌های تمدن ایرانی به شمار می‌رود. در این تپه هر لایه خاک فصلی داستان بشر است. از نخستین ابزارهای سنگی تا زیورآلات طلایی، همه حکایت از خلاقیت و پایداری مردمانی دارند که هزارها را پشت سر گذاشتند. این پیشگفتار دعوتی است به کاوش در عمق تاریخ، جایی که گذشته با حال آمیخته می شود و اسرار باستانی همچنان زمزمه می کنند. اما در مورد موقعیت جغرافیاییش، در شمال غرب ایران، در استان آذربایجان غربی، در نزدیکی شهر نقده و نزدیک به 130 کیلومتر در جنوب تبریز تپه حسن‌لو واقع شده است. این محوطه در فاصله کوتاه از جنوب دریاچه ارومیه قرار دارد. چشمانداز پیرامونی شامل رودخانه قدر که از زاگرس غربی سرچشمه می گرفته و به سوی شرق در دشت سلدوز در جریان می آمد، منابع آبی حیاتی برای سکونت فراهم کرده و همچنین موجب شکل‌گیری نواحی باتلاقی و دریاچه‌های کوچک آب شیرین در شمال و شرق محوطه شده است. حسن‌لو دارای زمستان‌های سرد، تابستان‌های گرم و خشک با بارندگی کم است. بارش سالانه حسن‌لو حدود 300 تا 300 میلیمتر در سال است. اما این موقعیتش رو با نزدیکی کنار دریاچه ارومیه در اینجا مشاهده میکنید. البته موقعی که دریاچه ارومیه آبی داشت و حیاتی درش بود و اینجا در این تصویر موقعیت این تپه کنار روستای حسن‌لو رو ملاحظه میفرمایید. اما معنی این تپه از کجا آمده؟ نام تپه حسن‌لو از ترکیب واژه تپه که در فارسی به معنی برآمدگی یا تپه است و در باستان شناسی ایران برای توصیف محوطه‌های تپه مانند حاصل از انباشت لایه‌های استقراری به کار می‌رود و حسن‌لو که به روستای مجاور در دره سلدوز اشاره دارد گرفته شده. روستایی که در سمت چپ این نامگذاری نخستین بار در منابع پژوهشی غربی اوایل قرن 20 ظاهر می شود، زمانی که کاوشگران اروپایی از جمله سر اورلشتاین در سال 1936 منطقه را بررسی کردند. هرچند محوطه و روستا مدتها پیش از آن در میان ساکنین محلی شناخته شده بود. ارجاعات متنی دوران باستان ممکن است این محوطه یا ناحیه پیرامون آن را برخی از نام‌های جغرافیایی در منابع خاور نزدیک مرتبط سازند. در کتیبه‌های آشوری نو از گیلزانلو یا گونه‌هایی چون هبزانو به عنوان ناحیه در شمال غرب ایران یاد شده است و مسیرهای ذکر شده در این متون را در دشت سلدوز و نزدیک حسن‌لو قرار می‌دهد که بر اساس نزدیکی جغرافیایی و زمینه تاریخی احتمال همسانی آن با منطقه حسن‌لو مطرح شده است. در منابع اورارتویی نیز از ماشتی یا مشتا به عنوان یکی از استان‌های شمال غربی نام برده میشه. برخی از پژوهشگران با توجه به توصیف‌های سرزمینی و تشابه آن را نامی کهن برای نامیه حسن‌لو دانستند. اما در مورد ثبت حسن‌لو در فهرست آثار ملی ایران، تپه حسن‌لو در سال 1344 خورشیدی حدود 1965 میلادی در فهرست آثار ملی ایران تحت شماره 485 ثبت شده. از جمله دلایل برای ثبت این اثر آمده غنای باستانشناسی و چندین دوره سکونت پی در پی که اطلاعات مهم از هزاره‌های مختلف از پیش از دوره نوسنگی تا آهن رو فراهم میکنه. حفظ لایه‌های تقریب شده در پایان سده نهم قبل از میلاد که وضعیت زندگی، ساختمان‌ها و اشیاء روزمره را به خوبی حفظ کرده و ارزش پژوهشی و علمی بالایی دارد. از دلایل دیگه کشف منحصر به فرد از این تپه جام زرین حسن‌لو هستش که اهمیت تاریخی و هنری مجموعه را اثبات می‌کند و نمونه‌هایی از تمدن منطقه را
به نمایش میگذارد. یکی دیگه از ویژگی ها ارزش آموزشی، پژوهشی و گردشگردی حسنلو هستش که اگر یک ایجاد پایگاه و موزه ملی برای نمایش و میراث این مکان برای پژوهشگران و بازدید کنندگان گذاشته بشه، از این نظر بسیار ارزشمند میتونه باشه. اما در مورد سابقه کاوش ها در این منطقه، توجه باستانشناسان اولیه به تپه حسنلو در دهه 1900 و همزمان با افزایش علاقه به تپه‌های باستانی شمال غرب ایران شکل گرفت. در سال 1934 تلاش‌های محلی در ایران شامل حفاری‌های تجاری تحت نظارت مقامات این محوطه را به عنوان یک تپه برجسته و با اهمیت بالقوه پیشاتاریخی شناسایی کردند. هرچند این فعالیت‌ها عمدتاً سطحی و با هدف جمع‌آوری اشیا بود، نه بررسی نظاممند، این مطالعات مقدماتی که در گزارش‌های رومن بیرشمند ثبت شده‌اند بر چشمگیر بودن و وسعت تپه تاکید داشتند، اما به دلیل ماهیت غیر حرفه‌ای داده‌های لایه‌نگاری محدودی ارائه کردند. بر پایه این اطلاعات باستانشناس بریتانیایی سر اورل اشتاین نخستین کاوش‌های رسمی را در 1936 میلادی طی 6 روز در حسنلو انجام داد. او 4 گمانه حفر کرد. 2 گمانه در تپه شمالی و 1 گمانه الشک در پای دامنه شمالی تپه بلند، همراه با گردآوری گستره یافته‌های سطحی در محدوده به پهنای حدود 600 متر. یافته‌های اشتاین شامل شمار زیادی قطعات سفال بود که نشان دهنده سکونت عصر برنز، از جمله سفال‌های دستساز با شاموت‌های گیاهی و بیانگر استفاده چند دوره‌ای از محوطه بود. این داده‌ها نخستین شواهد از عمق زمانی حسنلو را فراهم کردند. گزارش او به صورت گزارش شناسایی منتشر شد. حسنلو را به عنوان یک مرکز مهم منطقه‌ای تاکید کرد و در عین حال نیاز به کاوش‌های لایه‌نگاری عمیق‌تر را برجسته ساخت. این فعالیت‌های اولیه با محدودیت‌های قابل توجهی مواجه بودند، از جمله کمبود بودجه برای پروژه‌های خارجی در دوران حکومت پهلوی اول و نیز تنش‌های سیاسی ایران در دوران میان دو جنگ که زمان و منابع اکتشافات را محدود می‌کرد. قانون عتیقات سال 1930 کنترل بیشتری را در اختیار دولت قرار داده بود و همکاری‌های بین‌المللی را پیچیده‌تر می‌کرد و اولویت را بر حفظ آثار به جای حفاری گسترده قرار میداد. با وجود این چالش‌ها، کار کوتاه اشتاین داده‌های بنیادی درباره یافته‌های سطحی فراهم کرد و مسیر را برای کاوش‌های نظاممند دهه 1950 آماده ساخت. کارزارهای بزرگ حفاری در تپه حسنلو بر پایه بررسی‌های مقدماتی اداره باستانشناسی ایران در دهه‌های 1930 و 1940 شکل گرفت. بررسی‌هایی که اهمیت بالقوه محوطه را نشان دادند، اما نتایج منتشر شده اندکی داشتند. مهمترین پروژه طرح حسنلو بود که در سال 1956 آغاز شد و تا سال 1977 ادامه یافت و تحت مدیریت رابرت اچ دایسون جونیور از موزه دانشگاه پنسیلوانیا هدایت می‌شد. این پروژه مشترک با همکاری موزه هنر متروپولیتن و اداره باستانشناسی ایران انجام شد و طی 10 فصل کاوش دنباله لایه‌نگاری شامل 10 دوره استقراری از نوسنگی تا دوره اسلامی میانی را شناسایی کرد که بعداً در موردش مفصل توضیح میدم. کاوش‌ها برای ویژگی‌های کلیدی محوطه متمرکز بودند، از جمله ارگ روی تپه بلند، مجموعه دروازه غربی و سازه‌های یادمانی دوره 4 مانند معبدی وابسته به استقرارهای عصر آهن، یعنی دوره دوم. این تلاش‌ها بیش از 200 اتاق را در تپه بلند و تپه پست آشکار کرد و شناختی دقیق از سازمان فضایی این شهر دژمانند و نیز سازه‌هایی که در آتش‌سوزی تاریخی آسیب دیده بودند فراهم آورد. طی این کارزارها اقدامات حفاظتی برای پایداری بقایای به شدت سوخته معماری به ویژه از تخریب چشمگیر عصر آهن انجام شد. لازم به ذکر است که حسنلو بزرگترین محوطه در این دره است، اما تنها یکی از محوطه‌های متعددی است که مربوط به دوره‌های اولیه مربوط می‌شود. چندی از این تپه‌ها از جمله حاجی فیروز، دالما، پیستلی، دنخا،
سگردان، عقرب تپه ها به صورت جزئی در چارچوب پروژه حسنلو توسط موزه دانشگاه پنسیلوانیا، موزه متروپولیتن هنر و اداره باستانشناسی ایران بین سالهای 1956 تا 1977 کاوش شدند. همچنین در فاصله سالهای 1947 تا 1949 کاوش‌های کوتاهی توسط حاکمی و راد نیز در تپه انجام شده بود. هدف پروژه حسنلو این بود که یک توالی دقیق و کنترل شده از بقایای فرهنگی ایجاد کند تا اطلاعات جامع درباره جنبه‌های مختلف سکونت باستانی در این منطقه در دوره‌های پیش از تاریخ فراهم گردد. در سال 1218 میلادی سازمان میراث فرهنگی، سازمان صنایع دستی و گردشگری ایران فرایند نامزدی تپه حسنلو برای ثبت در فهرست میراث جهانی یونسکو را آغاز کرد. در این پیشنهاد تپه حسنلو به عنوان بخشی از مجموعه باستانشناسی حوزه دریاچه ارومیه معرفی شد تا اهمیت آن در پیش تاریخ منطقه برجسته شود. هرچند این محوطه هنوز به طور کامل ثبت نشده، این نامزدی نشان دهنده افزایش توجه بین‌المللی به ارزش فرهنگی آن است، به ویژه پس از آنکه کاوش‌های پیشین ساختارهای خشت خام آسیب‌پذیر محوطه را در معرض تهدیدهای محیطی قرار داده بود. اقدامات حفاظتی بر تثبیت تپه در برابر فرسایش و بهبود دسترسی متمرکز بود است. بین سالهای 2020 تا 2025 میلادی پروژه‌های مرمتی مرحله اجرا شد که شامل استفاده از مواد کاهگل برای استحکام بخشی بقایای معماری، حذف پوشش گیاهی مهاجم و بازسازی سایبان‌های حفاظتی برای کاهش آسیب‌های اقلیمی بود. این فعالیت‌ها تحت نظارت سازمان میراث فرهنگی، صنایع دستی و گردشگری ایران انجام شد و اقدامات تکمیلی مانند ساخت 355 متر مسیر شنی و چوبی، ایجاد مخازن آب برای مدیریت رطوبت و تعمیر تأسیسات محوطه‌ای برای تقویت حفاظت و ایمنی بازدیدگان را نیز در بر گرفت. برای مقابله با حفاری‌های غیر مجاز که پس از انقلاب 57 و بی‌ثباتی منطقه افزایش یافته بود، تدابیر حفاظتی تقویت شد. در سال 2022 میلادی وزارت میراث فرهنگی، گردشگری و صنایع دستی حدود قانونی محوطه شامل تپه مرکزی 25 متری و استحکامات اطراف آن را نهایی کرد تا مرزبندی روشن و قابلیت اجرای بهتر را برای قوانین حفاظتی فراهم آورد. توسعه گردشگری نیز همراه با ارتقای آگاهی حفاظتی پیشرفت است. از سال 2024 میلادی تورهای تخصصی با حضور کارشناسان مستقر آغاز شده و تعداد بازدید کنندگان را افزایش داده است. تنها از مارس تا ژوئیه 2025 حدود 11,000 نفر از جمله گروه‌های بین‌المللی از محوطه بازدید کردند. برنامه‌های مانند جشن‌های نوروزگاه و نصب تابلوهای تفسیرگر نیز برای ایجاد تعادل میان آموزش و مدیریت پایدار بقایای حساس محوطه اجرا شده‌اند. اما در مورد ادوار در واقع این حفاظت‌های در واقع که انجام شده، اما در مورد ادوار تاریخی یا گاهنگاری یا دوره‌های تاریخی تپه حسنلو که بسیار بسیار مهمه، من توضیحات لازم رو میدن، یه مقدار مفصله ولی لازم هستش که تمام این 10 دوره رو ما در موردش اطلاعات اولیه داشته باشیم. قدیمی ترین استقرارهای تپه حسنلو که به عنوان لایه 10 شناسایی شدند به دوره نورسنگی پسین در هزاره ششم پیش از میلاد تعلق دارند و با مرحله حاجی فیروز مرتبطند. دوره‌ای که با استقرارهای روستایی کوچک در دره اشنویه سردوس شناخته می شود. کاوش‌ها شواهدی از خانه‌های چارگوش خشتی نشان می‌دهد که در کنار هم ساخته شدند و معرفی جامعه یک جانشین با کشاورزی اولیه مبتنی بر گندم و جو اهلی هستند. ابزارهای ابسیدین عمدتاً تیغ و تراشه که منشأ آنها از نواحی آناتولی مانند کاپادوکیه بودند در فعالیت بریدن و خراشیدن به کار می‌رفته و نشان دهنده شبکه‌های مبادلاتی گسترده است. لایه 9 لایه ها از پایین به بالا شماره گذاری شده. قدیمی ترین لایه 10، بعد میایم لایه 9. لایه 9 نشانگر جوامع مسنگی در حدود
4500 تا 5000 سال پیش از میلاد و متناظر با دوره دالما در توالی فرهنگی حوزه دریاچه ارومیه است. دوره‌ای که با تراکم بیشتر سکونت با آغاز فلزکاری مس شکل گرفته. سفالهای دستساز دالما با نقش‌های کنده یا فشارهای هندسی بر ظروف ذبح و دارای شامودهای درشت ویژگی بارز این دوره هستند. اشیای مسی مانند سنجاق، درفش‌های ساده بیانگر نخستین تجربه‌های فلزکاری و استفاده از سنگ معدن‌های محلی همراه با روش‌های ابتدایی ذوب هستند. لایه 8 دوره پیز دلی معروف هستش که به دوره حدود 3500 تا 4500 بیش از میلاد برمیگرده. مرحله گذار در مسنگی پسین است که با رشد بیشتر سکونت، تداوم سنت‌های سفالی دالما و ظهور سبک‌های آغازی عصر برنز همراه بوده و شواهد اولیه استحکامات روستایی را در خود دارد. این لایه‌های پیش تاریخی بیانگر جوامع کوچک خودکفا با اقتصاد ترکیبی دامپروری و کشاورزی اند. بقایای جانوری نشان می‌دهد گوسفند، بز و گاو اهلی بخش اصلی معیشت بوده و شکار گراز و گوزن به صورت محدود انجام می‌شده است. انباشت تدریجی لایه‌های 10 و 9 پایه اولیه تپه را شکل داده و زمینه‌ساز تداوم سکونت در عصر برنز شده. استقرار عصر برنز در تپه حسنلو از لایه 7 تا لایه 5 حدود 3000 تا 1200 پیش از میلاد دوره از توسعه چشمگیر اجتماعی در شمال غرب ایران را نشان می‌دهد. دوره‌ای که با شهرنشینی رو به رشد، معماری پیچیده‌تر و شبکه‌های گسترده تجارت با میانرودان، آناتولی و قفقاز همراه است. این دوره‌ها بر پایه سنت‌های دوره‌های 9 و 8 شکل گرفتند و تداوم الگوهای استقرار و سفالگری انتقال آرام به ساختارهای سلسله مراتبی را ممکن کرده است. اقتصاد بر کشاورزی، دامپروری و فلزکاری استوار بود و حسنلو به عنوان یک مرکز منطقه‌ای تولید و تبادل مفرق‌های قلدار شناخته می‌شود. شواهدی مانند شمش‌ها، قالب‌ها و ابزارها حاکی از ارتباط با منابع قلع آناتولی است. لایه 7 مربوط به عصر برنز آغازین که به 2500 تا 3000 پیش از میلاد برمیگرده دوره از تحکیم فرهنگی و ایجاد استحکامات روستایی است. خانه‌های خشتی کوچک و چسبیده به هم بر تپه پست بیانگر یک روستای دفاعی با اندازه متوسط هستند. سفالهای این دوره شامل ظروف نارنجی منقوش با نقوش سیاه رنگ و نیز واردات سفال از میانرودان شمالی است. گورها عمدتاً چاله‌ای دارای سنجاق‌های مسی، گوشواره و مهره‌های سنگی هستند که نشان دهنده آغاز تمایز اجتماعی است. مهرهای استوانه‌ای، این در واقع اون معماری است که صحبت کردیم. مهرهای در واقع استوانه‌ای با نقش‌های قهرمانان و جانوران تأثیرات اداری و هنری میانرودان را بازتاب می‌دهد. لایه 6 که عصر برنز میانی حدود 1450 تا 2500 پیش از میلاد دوره با تمرکز بیشتر بر مدیریت اداری است. ساختمان‌های بزرگ خشتی احتمالاً محل ذخیره یا اقامت نخبگان بوده است. سفال‌ها به سوی ظروف چرخساز با بدنه نخودی و سطح صیقلی یا منقوش تحول یافتند و ابزارها و سلاح‌های مفرقی نشان از کارگاه‌های تخصصی دارند. لایه 5 عصر برنز پایانی حدود 1450 تا 1200 پیش از میلاد شامل مجموعه معبدگونه با اتاق‌های متعدد و آتشدان روی تپه بلند است. سفال‌های تکرنگ صیقلی غالباً و سفال‌های ارومی ارتباط فرهنگی با بین النهرین شمالی را نشان می‌دهد. در مجموع اهمیت اقتصادی حسنلو در این دوره ناشی از نقش آن در تجارت مفرق قلدار است. تحلیل ترکیب فلزها نشان می‌دهد که قلع مورد استفاده محلی نبوده و از شبکه‌های آناتولی وارد می‌شده. همونطوری که قبلا توضیح دادیم. این تجارت زمینه ورود کالا و ایده‌های بین‌النهرینی را فراهم می‌کرده و باعث شهرنشینی و همگرایی فرهنگی در دشت سلدوز شده است.
لایه 5 در گذار از عصر برنز پایانی به عصر آهن حدود 1200 تا 1450 پیش از میلاد مرحله از بازسازی سکونت و ایجاد یک شهر مستحکم را نشان می‌دهد با سازه‌های خشتی بر شالوده‌های سنگی و سفالهای تکرنگ صیقلی که تدریجاً از سنت عصر برنز تکامل یافتند. معماری شامل ساختمان‌های چند اتاقه، دیوارهای دفاعی در پیرامون تپه است که معرف یک جامعه برنامه‌ریزی شده با اقتصاد کشاورزی دامداری است. گورستان‌های این دوره شامل سلاح‌ها و زیربنالات آهنی اند که حاکی از پیدایش فناوری آهن و استمرار سنت‌های فرهنگی دوره پیشین است. لایه 4 شامل 2 زیرمحله 4C عصر آهن یک حدود 1000 تا 1200 پیش از میلاد و دوره 4B عصر آهن دو حدود 800 تا 1000 پیش از میلاد است و اوج شکوفایی حسن‌لو را نشان می‌دهد. در این زمان ارگ عظیمی بر تپه بلند ساخته شد که دارای دیوارهای ستپ، بناهای چند مرحله‌ای و تالارهای ستوندار با شکوه مانند ساختمان سوخته شماره 1 بود. این تالارها دارای ستونهای چوبی بر پایه سنگی، اجاق مرکزی و نیمکت‌های ویژه تجمعات نخبگان یا آیین‌های رسمی بوده است. بیش از 12 تالار از این نوع در ارگ شناسایی شده که برخی احتمالاً با مراکز معبد یا مراکز اداری بودند. مهندسی پیشرفته شامل کفسازی، پلگان و سازه‌های چند طبقه را نشان می‌دهد. گورهای نخبگان در گورستان مرتبط با این دوره شامل بقایای عصر، گاه تا 4 عصر در یک قبر همراه با سلاح‌ها و زیورآلات است که جایگاه اجتماعی بالا و مهارت‌های سوار نظام را نشان می‌دهد. یافته‌های این دوره شامل صدها قطعه عاج، این در اون ساختمان سوخته هستش، تصویری که ملاحظه می‌کنید. یافته‌های این دوره شامل صدها قطعه عاج کنده‌کاری شده، تزئینات مبلمان با نقش‌های اسطوره‌ای، موتیف‌های آشوری، ابزارهای مفرغی، سلاح‌های آهنی و اشیاء طلا از جمله جام طلایی حسن‌لوست، شواهد کارگاه طلاکاری و دست ساخته‌های فاخر محلی دیده می‌شود. ویرانی ناگهانی لایه 4 در حدود 800 پیش از میلاد ناشی از یورش خشونت‌آمیز و آتش سوزی گسترده بود که موجب فرو ریختن بناها و دفن حدود 250 نفر در زیر خرابه‌ها شد. بسیاری از آنان آثار جنایت‌های جنگی داشتند. این رویداد که احتمالاً حمله نیروهای اورارتویی بوده است، عصر شکوفایی حسن‌لو را پایان داد. برخی روایت‌ها حمله سکایان را مطرح کردند، اما شواهد محکمتر به اورارتو اشاره دارد. معماری و فرهنگ مادی لایه 4 و 5 نشانگر ساختار اجتماعی سلسله مراتبی با قدرت مرکزی است. اقامتگاه نخبگان در تالارهای ستوندار، بناهای آیینی و گورستانی با بیش از 100 قبر که تفاوت‌های آشکار در ثروت، کالاهای وارداتی و تدفین‌های همراه با اسب را نشان می‌دهد. این مجموعه معرفی یک واحد سیاسی سازمان یافته با توان بسیج منابع برای دفاع، ساخت بناهای یادمانی و مدیریت مبادلات و صنایع تخصصی است. واحدی که در حفظ سنت‌های محلی تأثیرات آشور و قفقاز را نیز در خود جذب کرده است. پس از ویرانی فاجعه بار دژ عصر آهن تپه حسن‌لو در حدود 800 پیش از میلاد، لایه 3 نشان دهنده مرحله از باز اشغال و استحکام بخشی در اواخر عصر آهن حدود 330 تا 800 پیش از میلاد است. در زیر لایه 3B که به نفوذ اورارتویی نسبت داده می شود، باستانشناسان یک دیوار دفاعی بزرگ از خشت خام را شناسایی کردند که سراسر تپه مرتفع را در بر می گرفت. این دیوار که در فواصل منظم دارای برج‌ها و باروهای تدافعی بود، مستقیما بر روی ویرانه‌های سوخته دوره پیشین ساخته شده و در برخی نقاط تا 3 متر ضخامت و پیهای سنگی دارد. یافته‌های همراه شامل سفال‌ها و مهرهای سبک اورارتویی است که نشان می‌دهد این مرحله بیشتر یک پایگاه نظامی بوده تا یک سکونت پرتراکم. زیر لایه 3A
که به دوره هخامنشی حدود 330 تا 550 پیش از میلاد تعلق دارد فعالیت بسیار اندکی را تنها بر روی تپه مرتفع نشان می‌دهد. شامل بقای اندکی از کاربری‌های خانگی مانند اجاق‌ها و چاله‌های ذخیره‌سازی است. یافته‌های مهم این دوره شامل گونه‌های سفالی رنگی همچون سفال نخودی دورنگ و سفال مثلثی است. ویژگی‌های سبک شناختی هخامنشی دارند و تداوم سنت‌های محلی سفالگری را تحت نظارت امپراتوری نشان می‌دهند. هیچ سازه مهمی دوباره ساخته نشد و این مرحله نشان دهنده سکونت پراکنده گروه‌های کوچک احتمالاً اداری یا کشاورزی تحت حکومت پارسیان است. در پایان این دوره به تدریج اهمیت استراتژیک محوطه کاهش می‌یابد. لایه‌های 2 و 1 که دوره پساهخامنشی تا دوره اسلامی حدود 300 پیش از میلاد تا 300 میلادی را در بر می‌گیرند، در این دوره تپه حسن‌رو دارای اشغال بسیار کم و گذرا بوده و احتمالاً تنها محل استقرار مزرعه‌ها گاه به محل فعالیت‌های فصلی دامداران بوده است. یافته‌های باستانشناسی اندکن از جمله چند سکه پارتی و سفال‌های پشن روستایی که بیانگر نبود زندگی شهری و فعالیت کم شدت هستند. این وضعیت منعکس کننده الگوهای گسترده‌تر منطقه در پی فروپاشی هخامنشیان است. الگویی که طی آن جمعیت‌ها به سوی مراکز قدرت نوظهور پارت و ساسانی جابجا شدند. عوامل محیطی از جمله خشک‌تر شدن تدریجی حوزه دریاچه ارومیه در دوران باستان متأخر نیز احتمالاً به کاهش سکونت پذیری از طریق محدودیت آب و کشاورزی کمک کرده است. محوطه تا لایه 1 یعنی یک دوره باز اشغال کوتاه در اواخر قرن 13 تا اوایل قرن 14 میلادی و در دوره ایلخانی عمدتاً رها شده بوده. در این زمان تپه حسن‌رو یک نقش دیدبانی محدود یا پایگاه کوچک نظامی را در دوره ایلخانی ایفا می‌کرده. کاوش‌ها مجموعه از ساختمان‌های ساده با دیوارهای کاهگل و خشت‌خوام، برج‌های دائری و برجک‌های چارگوش را آشکار کرد. همچنین سفال‌های لعابدار مانند لاجوردینه و ابزارهای خانگی یافت شد که نشان دهنده یک پاسگاه یا رباط کوتاه‌مدت برای نظارت بر مسیرهای تجاری است. این اشغال بسیار کوتاه بود و لایه‌های فرنگی آن به طور متوسط تنها 60 سانتیمتر ضخامت دارند. پس از این مرحله محوطه دوباره رها شد، احتمالاً به دلیل بی‌ثباتی دولت‌های پس از وقوع و هیچ نشانه از فعالیت‌های بعدی تا دوران معاصر در آن دیده نمی‌شود. دوستان عزیز، برنامه‌های ما که با هدف آشنایی فارسی زبانان با تاریخ و میراث فرهنگی سرزمین کهن ایران تهیه شده به صورت رایگان در اختیار شما قرار گرفته و در آینده نیز چنین خواهد بود. با هدف گسترش فعالیت‌های آموزشی و فرهنگی خود، بنیاد غیر انتفاعی مطالعات باستانشناسی ایران را به ثبت رسانیده و قصد تهیه برنامه‌های مفصل‌تری را داریم. برای ادامه راهی که در پیش است و به منظور محتوای بیشتر، مسلماً کمک‌های مالی شما بسیار تاثیرگذار خواهد بود. اگر به این کار تمایل دارید، لطفاً لینک کمک مالی در متن توضیحات این ویدیو را کلیک کنید. از همکاری شما صمیمانه تشکر میکنم. اما در مورد یافته‌هایی که در تپه حسن‌رو به دست آمده، ببخشید، این یافته‌ها یه مقدارش معماری و ساختار شهری هستند. یک معبد مرکزی با تالار ستوندار و اتاق‌های جمعی پیرامونان از برجسته‌ترین یافته‌ها تو این دوره است. دژ بزرگ حسن‌رو یک باره خشتی با برج‌های در فواصل منظم داشته و شواهدی از سامانه‌های دفاعی پیچیده در اوایل هزاره اول قبل از میلاد رو ارائه میدن. خانه‌ها چند اتاقه با اجاق‌ها، انبارها، کارگاه‌ها و حیاط‌های میانی اطلاعات ارزشمندی از زندگی روزمره، تولید خانگی و اقتصاد خرد به دست میدن. تکنیک‌های معماری شامل خشت‌های بزرگ، تیرهای چوبی، سقف و اندود گلی دیوارها هستش.
اشیاء فلزی که در اونجا به دست اومده، یک سری شمشیرها، سرنیزه‌ها، خنجرها، سلاح‌های ترکیبی از آهن و مفرق، شواهدی از گذار فناوری از مفرق به آهن، قبض‌سازی‌های پیچیده و تزیینات حیوانی روی اسلحه‌ها نشان از صنعت فلزکاری داره. قطعات زره فرسدار، سپرهایی با تزیینات فلزی نیز یافت شده که این یافته‌ها اهمیت نظامی حسن‌لو را در شبکه سیاسی نظامی اورارتو، مننا و آشور نشان میده. ابزارهای صنعتی هم به دست اومده، قالب‌های ریخته‌گری، سربارها و شواهد کوره‌ها نشان از کارگاه‌های تولید درون شهری دارند و این موضوع ثابت می‌کند حسن‌لو مرکز تولید فلزات و نه صرفاً یک مصرف کننده بود. تعدادی هم مجسمه‌های کوچک انسان و حیوان معمولاً از سنگ یا فلز، برخی پیکره‌ها با نمادهای ایزدان باروری و جنگ به دست اومده، آتشدان‌های گلی و سنگی هم به دست اومده، ظروف آیینی، کاسه‌ها و اینها هم در اونجا به دست اومده، آثار تدفینی مثل گورهای متعدد در لایه‌های مختلف که تو قسمت تدفین بیشتر خواهیم دید. شیوه‌های تدوین هم شامل چالدهی، خمره‌ای، انفرادی و خانوادگی بوده. اشیایی هم همراه اونها میذاشته. در لایه تخریب شده در موقع حمله اجساد 24 مرد جنگی با لباس و سلاح‌هایشان در لحظه مرگ باقی موندن. تحلیل‌های استخوان‌شناسی نشان میدن بسیاری از آنها در حال دفاع از قلعه بودند. سفال‌های در واقع نخودی با نقش‌های هندسی و حیوانی، سفال‌های خاکستری صیقلی که شاخص فرهنگ شمال غرب ایران هستند در اونجا به دست اومده. مورهای استوانه‌ای و مسطح با نقش ایزدان، موجودات بالدار، صحنه‌های آیینی که این مورها عمدتاً نشان دهنده نظام اداری اقتصادی پیشرفته حسن‌لو بودند. و یکی از مهمترین یافته‌های حسن‌لو اون جام طلایی حسن‌لو، این تصویر آقای رابرت دایسن در همون روزی که این جام رو پیدا کرد و میگه که این جام دست یک سرباز گویا بوده که در هنگام فرار از پشتش حمله شده و افتاده روی این جام و جام تو دستش بوده و جام دچار آسیبی که میبینید شده هستش. این جامی که از شاخص‌ترین آثار هنری خاورمیانه هستش، جنسش طلاست، به اواخر هزاره دوم یا اوایل هزاره اول قبل از میلاد برمیگرده. تکنیکش چکشکاریه و قلمزنیه، برجسته‌کاری، قطرش 25 سانتی متر هستش و صحنه‌های متعدد اسطوره‌ای رو شما بر سطح این جام میبینید که هم موجودات اسطوره‌ای هستن، قهرمانان در حال جنگ با موجودات هیولایی هستن. صحنه‌های قربانی آیینی رو میبینید. این نقوش ترکیبی از سبک‌های هنری اورارتویی، آناتولی شرقی و سنت‌های بومی شمال ایران هستند. به عنوان یکی از کاملترین بازتاب‌های اسطوره‌شناسی پیش زرتشتی در منطقه شناخته میشه. جام طلایی حسن‌لو از نظر هنری در ردیف آثار زرین کلاردش، زیویه و اورارتو قرار می‌گیرد. پژوهشگران از آن برای بازسازی شبکه‌های فرهنگی و روابط منطقی در اواخر عصر مفرق استفاده می‌کنند. یکی دیگه از چیزایی که در واقع در اونجا به دست اومده، بقایای کارهای فلزی که می‌بینید، بقایای گیاهی، دانه‌های جو، گندم، ارزن، بقایای انگور، پسته وحشی و که نشان دهنده از ترکیب اقتصاد زراعتی و دامداری است. این تصویری که می‌بینید اون مقطعی است که اشیایی که از اونجا به دست اومده بین ایران و دانشگاه پنسیلوانیا و تقسیم می شده. این تصویری که می بینید وسط آقای رابرت دایسن هستش که داره در این زمینه انتخاب میکنه که چه چیزی متعلق به اونا و چه چیزی متعلق به ایران باشه. میبخشم.
بقایای جانوری مثل گوسفند و بز و گاو و اسب و بوق و پرندگان و ماهی هم در اونجا به دست اومده. کارگاه های تولیدی هم در یافته ها به دست اومده که شواهد تولید پارچه، فلز، سفال، زیورآلات بوده و وجود دوک ها و وزنه ها نشون دهنده بافت پارچه در سطح خانوادگی بود. اما در مورد جمعیت حسنلو، بر اساس شواهد باستانشناسی تخمین دقیق جمعیت تپه حسنلو در اوج شکوفایی که عمدتاً دوره چهارم عصر آهن حدود 1000 تا 800 قبل از میلاده به طور مستقیم در منابع ثبت نشده. با این حال با توجه به اندازه سایت و تراکم جمعیت معمول در سکونتگاه‌های عصر آهن ایران و خاور نزدیک میتونیم یه تخمینی رو ارائه بدیم. اندازه سایت حسنلو شامل یک ارک مرکزی که حدود 3 هکتار بوده و شهر پایین یا تپه پس اورلوئر تان حدود 33 هکتاره که کل محوطه را به حدود 36 هکتار میرساند. در منابع دیگر وسعت کل سایت رو حدودا 30 هکتار ذکر کردن. برای تراکم جمعیت در سکونتگاه‌های اولیه شهری مانند دوران برنز آهن تخمین‌های 100 تا 250 نفر در هکتار بر اساس شواهد کشاورزی، منابع آب و ساختار شهری ارائه شده است. با اعمال این تراکم جمعیت حسنلو در اوج میتوانسته بین 3000 تا 9000 نفر باشد. اما تخمین محافظه‌کارتر با تمرکز بر ارک به عنوان مرکز اصلی و شهر پایین به عنوان مناطق کشاورزی و مسکونی کمتر متراکم حدود 5000 تا 7000 نفر است. توجه کنید که این تخمین ها بر اساس محاسبات کلی است و عواملی مانند ویرانی سایت در حمله با کشف بیش از 250 جسد در ویرانه ها نشان می‌دهد جمعیت واقعی میتوانست بیشتر باشد، زیرا همه ساکنان در کاوش‌ها یافت نشدند. اگر کشف‌های جدیدتری به دست بیاید این اعداد ممکن است که تغییر پیدا کنه. ولی چیزی که جالب است که پژوهش دی ان ای باستانی در سال 2022 میلادی ژنوم 21 فرد را که در دوره عصر برنز در لایه 5 و عصر آهن در لایه 4 در تپه حسنلو حدود 2000 تا 800 پیش از میلاد دفن شده بودند مورد بررسی قرار داد. نتایج نشان داد که جمعیت این دوره دارای ترکیب ژنتیکی است که از آمیختگی میان نیاکان بومی کشاورز غرب آسیا وابسته به شکارگران و گردآورندگان قفقاز و جمعیت‌های نوسنگی آناتولی و شام و نیاکان وابسته به استپ شمالی مرتبط با شبانان پانومایا شکل گرفته است. این ترکیب نشانه جابجایی جمعیت‌ها در منطقه هلال جنوبی است و اجزای ژنتیک استپی در نمونه‌ها در میزان کم تا متوسط دیده می‌شود. موضوعی که نشان دهنده جریان ژنی گروه‌های وابسته به هند و اروپایی به فلات ایران در اوایل 1002 پیش از میلاد است. پژوهش‌ها همچنین بر تداوم ژنتیکی میان ساکنین باستانی حسنلو و جمعیت‌های امروزی منطقه به ویژه ارمنیان که دارای همین الگوی ترکیب کم تا متوسط نیاکان استپی بر پایه قالب بومی غرب آسیایی هستند تاکید می‌کند. تحلیل کروموزوم وای در مردان حسنلو نشان دهنده غالب بودن هاپلوگروه R1b است، شاخه‌ای که با گسترش‌های استپی پانومایا پیوند دارد و در شمال غرب ایران در هزاره دوم و اوایل هزاره نخسته بیش از میلاد پابرجا بوده. این الگوی پدر تبار حکایت از ورود گروه‌های با منشأ هند اروپایی در حدود 2000 پیش از میلاد دارد، هرچند ترکیب ژنتیکی اتوزومی افراد نشان می‌دهد که این ورود محدود بوده و احتمالاً آمیختگی جنسیت نامتقارن یا جذب فرهنگی بدون جایگزین کامل جمعیتی رخ داده است. در مقابل تنوع دی ان ای میتوکندری نشان می‌دهد که تبار مادر تبار این افراد با جمعیت‌های بومین دیرین مناطق قفقاز و دریاچه وان پیوند دارد، موضوعی که نشان دهنده یک بستر ژنتیک غیر هند اروپایی دیرین است که پیش از مهاجرت‌های استپی در منطقه وجود داشته.
شاخصهای سلامت از جمله بررسی دندانی نشان می‌دهد که رژیم غذایی ساکنان حسن‌لو ترکیب دامدار کشاورز بوده و عمدتاً بر پایه غلاتی مثل گندم و جو تکیه داشته و با گوشت گوسفند و بز و گاو اهلی تکمیل می‌شده، موضوعی که بقایای گیاهی و جانوری نیز آن را تایید می‌کنند. وجود هیپوپلازی خطی مینای دندان در دندان‌های برخی تدفین‌ها نشان دهنده دوره‌هایی از فشار تغذیه‌ای است که احتمالاً با رژیم غله محور و نوسانات محیطی فلات روبرو بوده است. به دلیل نبوده هر گونه متن نوشتاری مستقیم از خود محوطه حسن‌لو، وابستگی‌های زمانی و قومی ساکنین آن فرضی باقی مانده است. اطلاعات ما بیشتر از منابع آشوری و آرارتویی و نیز بررسی‌های تطبیقی نقش برجسته‌ها، سبک سفال‌ها و نمادهای اسطوره شناختی مانند نقوش روی کاسه زرین حسن‌لو به دست می‌آید. لایه 5 که مربوط به دوره 800 تا 1005 پیش از میلاد معمولاً با مانایاها پیوند داده می شود، قومی غیر هند اروپایی که در سامانه‌های آشوری به عنوان حکومتی در شمال غرب ایران ذکر شدند و احتمال دارد حسن‌لو در قالب ناحیه ماشتی یا گیلزانلو زیر نفوذ آنها بوده است. شباهت‌های باستانشناختی از جمله ظروف لعابدار، آجرها و آجرهای مشابه با یافته‌های زیویه این پیوند را تقویت می‌کنند، هرچند به نظر می‌رسد حسن‌لو پیش از حدود 800 پیش از میلاد در قلمروی اصلی مانایا قرار نداشته است. ارتباط‌های احتمالی با گروه‌های اورارتویی یا ارمنی نیز مطرح شده است، زیرا بستر زبانی هوری اورارتویی در کتیبه‌های منطقه و برخی نقش‌موهای آثار از جمله نوشته‌های دو زبانه نزدیک محوطه مشاهده شده. صحنه‌های اسطوره‌ای کاسه زرین حسن‌لو که قابل تفسیر در قالب سنت‌های هوری اورارتویی هستند نیز نشان دهنده فرهنگ با سنت‌های غیر اروپایی در عصر آهن است. بررسی‌های ژنتیک اخیر نیز الگوی جمعیتی را تایید می‌کند که با یک جمعیت عمدتاً غیر هند اروپایی شمال فلات ایران سازگار است. اما در رابطه با در واقع ببینیم که این منطقه حسن‌لو از نظر ساختمان آبیاری چگونه بوده است. بر اساس تحقیقات باستانشناسی مردمان ساکن تپه حسن‌لو عمدتاً از رودخانه قدر برای تامین آب شرب و کشاورزی استفاده می‌کردند. این رودخانه که از کوههای زاگرس غربی سرچشمه می‌گیرد به سمت شرق جریان دارد، آب فراوانی به دره سلوز می‌رساند و در نهایت به باتلاق‌های شمال مهاباد و دریاچه ارومیه می‌ریزد. دسترسی به این رودخانه که دلایل اصلی انتخاب مکان حسن‌لو برای سکونت بوده، زیرا زمین‌های آب‌افته حاصلخیز اطراف آن برای کشاورزی بسیار مناسب بود. برای آبیاری و مزار باغ‌ها و درختان این رودخانه قدر یک منبع بسیار مهمی بوده که کانال‌های آبیاری از این رودخانه حفر شده بودند که آب را به سراسر دره هدایت می‌کردند و به کشاورزی کمک می‌رسوندند. این سیستم آبیاری ساده اما موثر آب را به مزارع و سکونت‌ها می‌رسید. دریاچه کوچک آب شیرین و مناطق باتلاقی هم در اون منطقه وجود داشته. 3 دریاچه کوچک آب شیرین در شمال و شرق سایت وجود داشت که در زمستان و بهار به طور فصلی پر آب می شدند و احتمالاً به عنوان منابع مکمل آب شرب و کشاورزی استفاده می شدند. این مناطق باتلاقی نیز به حفظ رطوبت خاک کمک می کردند، هرچند دریاچه ارومیه که نمکی است مستقیما برای شرب یا کشاورزی مناسب نبود. سیستم‌های لوله‌کشی باستانی هم در کاوش‌های حسن‌لو ردیف‌های پیوسته منظمی از تنبوشه‌ها که لوله‌های سفالی هستند کشف شده که بخش از سیستم توزیع آب. این لوله‌ها احتمالاً برای انتقال آب از منابع اصلی به داخل سکونتگاه‌ها یا برای زهکشی استفاده می‌شده و نشان دهنده دانش والای مهندسی آب در ایران باستان بود. اما در مورد کشاورزی و دامداری یا اقتصاد و معیشت مردمش، بر اساس کاوش‌های باستانشناسی در تپه حسن‌لو معیشت و اقتصاد ساکنان عمدتاً مبتنی بر یک سیستم
معیشتی مختلط کشاورزی، دامداری، فلزکاری و احتمالاً تجارت بوده. این سایت در دره حاصلخیز سلدوز اشاره کردیم واقع شده که محیط مناسبی برای کشاورزی، دامداری فراهم می‌کرده و اقتصاد مردمان یک جانشین و ساکن رو با تمرکز بر تولید مواد غذایی و محصولات همراه داشته. کشاورزی بخش مهمی از اقتصاد بوده و از رودخانه قدر برای آبیاری همونطوری که گفتیم استفاده می شده که زمین های آبرفته اطراف را حاصلخیز می کرده. شواهد گیاه باستانشناسی نشان دهنده کشت گیاهانی مانند نخود است که مقاوم به خشکی بوده و در زمین های غیر آبیاری شیبدار شمالی سایت کاشته می شده. همچنین احتمال کشت غلات مانند جو، گندم وجود داشته، هرچند جزئیات دقیق آن کمتر گزارش شده است. این کشاورزی مختلف با دامداری ترکیب شده بود و به جامعه کمک میکرد تا جمعیت رو به رشدی را تامین کنند. محیط مرطوب دره سلدوز با دریاچه کوچک آب شیرین که با اشاره کردیم باعث تولید علوفه خوبی میشده، اما دریاچه ارومیه این امکان رو نمیداده برای این بنا. به خاطر همین در واقع این امکانات دامداری توسعه یافته‌ترین بخش اقتصاد بوده و بر اساس بقایایی که به دست اومده گاو، بز اصلی ترین در واقع گونه‌های اهلی بودن. گوسفند و بز حدود 54% از بقایا را تشکیل میدادن. برای گوشت، شیر، پشم و محصولات ثانویه ازش بهره برداری میشد. گاو حدود 31% برای کار گوشت استفاده میکردن و نشانه‌های پاتولوژیک روی استخوان‌ها نشان دهنده استفاده سنگین مردم حسن‌لو از این حیوانات است. اسب و الاغ در دوره‌های آهن افزایش یافته و برای سواری و حمل و نقل به کار می‌رفتند. با شواهدی مانند استبرها، لوازم اسب، استراتژی‌های گله‌داری شامل کشتار و پردازش در محل با نشانه‌های برش و سوختگی روی استخوان‌های دام‌ها بوده و حیوانات وحشی مانند خوک و آهو نیز به عنوان مکمل ازش استفاده می‌شده. صنایع دستی هم حسن‌لو پیشرفته بوده و شامل فلزکاری، سفالگری، ساخت جواهرات میشد. فلزکاری یکی از نقاط قوت اقتصاد مردم حسن‌لو بود. بیش از 2000 شی آهنی از جمله ابزارها، سلاح‌ها، زیورآلات در حسن‌لو کشف شده که نشان دهنده گذر به عصر آهن است. تولید برنز قلدار حسن‌لو را به یک مرکز منطقه‌ای تبدیل کرده بود و شواهدی از کارگاه‌های صنعتی در اونجا به دست اومده. سفالگری هم مانند ظروف چرخساز با سطوح رنگ شده و سفال سیاه که تقلید از ظروف فلزی بوده، همچنین مصنوعات دیگری مثل کاشی‌های تزئینی، ابزارهای استخوانی از شاخ و استخوان حیوانات، زیورآلات، جواهرات تولید می‌شده که بخشی از تجارت منطقه‌ای بودند. این صنایع نه تنها برای استفاده محلی بلکه برای مبادله با فرهنگ‌های همسایه مانند اورارتور و آشور نیز استفاده می‌شد. اما در مورد مسیرهای در واقع تجاری تپه حسن‌لو، تپه حسن‌لو نقش مهمی در تجارت داخلی و خارجی عصر برنز متأخر و عصر آهن اولیه داشته. این سایت به عنوان یک مرکز تجاری، تولیدی و هنری عمل می‌کرده و مسیرهای آن اتصال دهنده مناطق مختلف. بر اساس کاوش‌هایی که دانشگاه پنسیلوانیا به عمل آورد، این مسیرها رو به دست آوردن. یه سری مسیرهای تجاری داخلی بود که در درون ایران بود که به علت تسلطی که اینا بر دشت سلدوز داشتن از طریق رودخانه قدر به مناطق شمال غربی ایران وصل شدن. این مسیرها اینا رو به سایت‌هایی مثل زیویه در کردستان، دینخواه تپه، قلاتگاه و آگراب تپه میرسیدن که نشان دهنده شبکه تجارت محلی در فلات ایرانه. همچنین مسیرهای شرقی هم بود که به مناطق مانیایی و مادها در جنوب شرقی امتداد می‌افتاد که برای تبادل کالاهای داخلی مانند محصولات کشاورزی و فلزی حیاتی بودن به کار می‌رفت.
یه سری مسیرهای تجاری با خارج از ایران بود که از طریق کوههای زاگرس اینا با در واقع آشور و سوریه میرسیدن که مرز غربی آن شهر موساسیر به اورارتویی بود. این مسیرها حسن‌رود را به بین‌النهرین آناتولی متصل میکرد و برای تجارت با امپراتوری آشور ازش استفاده میکردن. یه مسیر بود اتصال به شمال بود که اینها رو به پادشاهی اورارتو در ارمنستان امروزی میرسون که احتمالاً یکی از دلایلش همون عامل ویرانی سای در 800 پیش از میلاد بود. این مسیرها از طریق دریاچه ارومیه و کوهستان‌های شمالی برای تجارت و تبادل فرهنگی استفاده می‌شد. یک سری مسیرهای گسترده تر بود که با خلیج فارس، اقیانوس هند و حتی هند اروپایی که از طریق مهره‌ها و مواد خام نشان داده میشه. این مسیرها نه تنها برای تجارت بلکه برای حرکت استادکاران، مسئولان و کالاها به کار برده میشد و حسن‌رود رو به یک مرکز تجاری تبدیل کرده بود. کالاهایی که در این مسیر در واقع رد و بدل میشد محصولات دامداری بود، متالورژی بود، فلزکاری بود که مواد خام بود، مصنوعات هنری بودند که بیش از 7000 مصنوع از این سایت تا حالا به دست اومده و مثل اشیاء برنزی، اشیاء طلایی، اشیاء نقره، سلاح‌ها، شمشیرهای آهنی با دست طلاپوش و خنجر و سر پیکان و محصولات آهنی، جواهرات، محصولات هنری، مهره‌های شیشه‌ای، صدفی، عاج حکاکی شده و کهربا و استخوان‌ها و شیشه‌های موزاییکی و همونطور که گفتیم یه نمونه بسیار مهمش همون جام حسن‌رود بود که اینها دیگر از محصولاتی که در واقع اینا ازش استفاده می‌کردن برای تجارت از محصولات مواد خام بود مثل سنگ، چوب، انگور برای شراب، گوسفند، بز، گاو، لاجورد، مس، سنگ صابون که تو این مسیرهای تجاری مورد استفاده قرار می‌گرفت. اما در مورد معماری در واقع حسن‌رود، بقایای معماری در تپه حسن‌رود نشان دهنده به کارگیری فنون پیشرفته ساخت و ساز و سازماندهی شهری میشه در بناهای عصر آهن که به سبب آتش ویرانگر که دچار آسیب شدن ولی اینا بناها به خوبی حفظ شدن. در تپه مرکزی دشت مجموعه بزرگی چند اتاقی قرار داشت که به عنوان کاخ تفسیر شده، دارای تالارهای ستوندار وسیع، آتشدان‌های مرکزی، سکوهای مرتفع، ایوان‌های با تکیه‌گاه‌های متعدد با ستون چوبی بودند. این کاخ‌ها از جمله در ساختمان در واقع دوخته طبقه دوم قرار داشتن که با پلکان قابل دسترسی بود. شواهدی از عناصر تزئینی مانند آجرهای لعابدار در طبقات مشاهده شد. ساختمان‌های مذهبی در این محوطه دارای عناصر آیینی بوده، از جمله تالارهای ستون دار بودند و معماری دفاعی داشتند که بر استحکام استقرارگاه‌ها تمرکز داشته، شامل باروها، دیوارهای عظیم پیرامونی بوده، دیوارهایی با پهنای در واقع 1 متر در شیب برای حفاظت از مجموعه و بتونند که با عرابه با پهنای 4 متر از اینجا حرکت کنند برای نیروهای نظامی تسهیلاتی را به وجود بیاورند. اما در مورد نحوه تدفین در واقع در نمونه معماری است که اشاره کردم، نحوه تدفین بیشتر تدفین‌ها در گورستان خارج از محوطه در تپه پایین قرار داشتند. در عصر آهن برخلاف عصر برنز که تدفین‌ها رو زیر کف سکونت‌ها بوده، تدفین‌ها به گورستان‌های جداگانه انتقال یافت. برخی تدفین‌ها نیز در تپه بالا یافت شده اما کمتر رایج بودند. اکثر تدفین‌ها ساده هستند، به صورت تدفین‌های اولیه در گودال‌های ساده بودند
در عصر آهن دو حدود 100 گور کاوه شد که عمدتا از این نوع گورها بودن. بعد تدفین های عصر برنز در مقابر سنگی بودن، گاهی زیر کف سکونتگاه ها یا در مقابر ساخته می شدن که نشان دهنده تغییر فرهنگی بوده. این تدفین هاست که در اثر جنگ موقع فرار سربازا آسیب دیدن. در تدفین ها اشیای همراهشون بوده که نشانه های اجتماعی داشته، یعنی بر اساس این اشیا به سطوح مختلفی طبقه بندی می شدن. یه سری قبرها بودن که اصلا شیئی توش نبود، سطح 1 میگن، سطح 2 بیشتر نشان دهنده طبقات بالاتر بود و یک ساختار اجتماعی رو نشون میداد. اشیایی که در اینجا بود سفال بود، ظروف تکرنگ صیقلی خاکستری بود، جواهرات مثل مهره های شیشه‌ای صدفی که از خلیج فارس و اقیانوس هند اومده بود. برای جنگجویان سلاحاشون رو میذاشتن که مثل شمشیرهای آهنی با دسته های تراپوش، خنجر، سر پیکان. اشیای شخصی مانند سنجاق‌ها، دکمه‌های برنزی آهنی رو در اینجا قرار میدادن. و در واقع این تدفین ها فرصتی برای یک نمایش وضعیت اجتماعی افراد بود که زینت هاشون وسایلشون رو اونجا میومدن در این مجموعه ها قرار میدادن. اما در مورد ویژگی های منحصر به فرد تپه حسن، تپه حسن رو از مهمترین محوطه های باستانی ایران در آذربایجان غربی حدود 7 کیلومتر شمال شرقی نقد هستش. از ویژگی های بارز معماری میتوان قلعه مرکزی با دیوارهایی که در واقع دفاعی، تالارهای بزرگ مانند ساختمان سوخته، پلانهای گسترده اشاره کرد. کاوش‌های گسترده توسط دانشگاه پنسیلوانیا شواهدی از سیستم‌های آبیاری، لوله‌کشی سفالی، ساختمان‌های چند طبقه را آشکار کرد. دامداری، گوسفند، بز، گاو، اسب و صنایع پیشرفته مانند فلزکاری، آهن، برنز، قلب و سفالگری نشان دهنده در واقع این هستش که حسنلو یک مرکز تجاری و تولیدی بوده. یافته‌های مشهور حسنلو مثل جامش و این دسته راست اشاق حسنلو بسیار بسیار معروفه. این در مقطعی که جنگ بوده این دو اسکلت در آغوش گرفته از قربانیان آتش سوزی اونجا هستن که نمادهایی از فرهنگ و هنر باستانی هستن. این سایت احتمالاً با گیلزانلو در کتیبه های آشوری یا مشتا در منابع اورارتویی شناخته می شود که قبلا توضیح دادیم در معنیش و شواهدی از نفوذ امپراتوری آشور و اورارتو رو در خود داره. ویرانی نهایی آن در آتش سوزی عظیم سال 800 پیش از میلاد احتمالاً به دست اورارتویی ها لایه از بقای سوخته را حفظ کرد که اطلاعات ارزشمندی درباره زندگی روزمره، جنگ و تجارت فراهم می‌آورد. اما تأثیر در واقع علمی و پژوهشی حسنلو بسیار مهمه. کاوش‌های تپه حسنلو نقش بسیار عمیقی در مطالعات عصر آهن در خاور نزدیک داشته و این محوطه را به الگوی بنیادی برای لایه‌های ویرانی ناشی از درگیری‌ها و مهاجرت‌های گسترده در اواخر قرن نهم تا اوایل قرن هشتم بیش از میلاد تبدیل کرده. لایه تخریب و آتش‌سوزی فاجعه‌بار این محوطه که با جزئیات استثنایی حفظ شده همچون تصویری منجمد شده از خشونت به شمار می‌رود. پژوهشگران این رخداد را با فشارهای مهاجرتی، یورش‌هایی که در همان دوران در دیگر مناطق خاور نزدیک رخ داده بود مرتبط دانستند. این شواهد در شکل‌گیری مدل‌هایی درباره تشکیل دولت‌های ثانویه و پویایی‌های نخستین امپراتوری‌ها نقش داشته و دژ مستحکم حسنلو و فرهنگ مادی متنوع آن مجموعه غنی برای تحلیل گذار از عصر برنز و عصر آهن در شمال غرب ایران فراهم کرده است. حالا در مورد منابعی که از نظر کتابشناسی قابل مطالعه هستش چند مورد رو من اشاره میکنم. کتابی هست، این آقای مایکل دانته خیلی از یافته‌های حسنلو رو جمع‌آوری کرده بر اساس مطالعاتی که دانشگاه شیکاگو پنسیلوانیا
و موزه هنر متروپولیتن انجام داده. یکی از کتاباش در واقع حسنلو دوره پنجم هستش که The Late Bronze and the Iron One Period هستش این کتابه. یک کتابی دیگه هستش که در رابطه با حسنلو هستش، در رابطه با مردمش و صنایعش در دوره در واقع 4B هستش. کتاب ارزنده هستش. مقاله هست از مگان سیفارلی در مورد اسب آهن حسنلو هستش. بعد مقاله دیگه باز از همین خانم هستش که در مورد حسنلو و در دوره ابتدایی اورارتو و حوادثی که درش اتفاق افتاده. کتاب دیگه از استفان کرول در مورد دوره سوم حسنلو هستش. آن دو لایه های خاطرتون باشه 10 تا لایه بود. کتابی از خانم مهناز شریفی هستش در مورد معماری تپه حسنلوی باره دوره 8 هست. در مورد تپه حسنلو در دوره 7 باز یک مقاله هستش که گروهی تنظیم شده که یکی از اون افراد مایکل دانته هستش. یه تحقیقی هست در مورد یعنی حسنلو در دوران برنزش هستش. یک مقاله هستش در مورد فرهنگ جنوب دریاچه ارومیه هستش در حسنلوی در واقع دوره 7. باز همون مقاله خانم افشار هستش که به زبان فارسی نوشته شده. یک مقاله در مورد عصر برنز در حسنلو هستش. یک مقاله در مورد باز همین مایکل دانته و خانم سیفارلی هستش در مورد دوره دوم حسنلو هستش. یک کتابی هستش امیر صادق نقشینه و خانم مریم رفیعی در مورد تپه باستانی حسنلو نوشتن. بعد کارهایی که در واقع آقای دایسن کرده در تپه حسنلو ترجمه شده به زبان فارسی. کتاب تاریخ ایران پیش از تاریخی که در بخشش آقای دکتر صادق ملک شهمیرزادی ببخشید در مورد تپه حسنلو چند صفحه مطلب نوشته. مجموعه مقالات سفالای تپه حسنلو هستش. بازیافت معماری با همون مقاله ترجمه و مقاله خانم مهناز شریفی هستش. بافت معماری فرهنگ پیزدلی حسنلوی در واقع 3 هست. حمید خطیب شهیدی مقاله در مورد پژوهش‌های جدید در حسنلو، بازنگری لایه‌های فوقانی آن رو داره. معرفی دهکده باستانی حسنلو مقاله است از غلامرضا معصومی. جام زرین حسنلو خانم پوران دیبا هستش. جستاری در نقوش هنری جام طلایی حسنلو، پیشینه نقوش آن هستش، کار مشترک هستش. مطالعه تطبیقی فرم و نقش جام‌های فلزی مکشوف از مالک و حسنلو هستش. بازم این کار گروهی هستش. مقایسه تطبیقی و سیر تحول معماری در بناهای مهم پیش از تاریخ ایران، شواهدی از تپه حسنلو، سیل، گودین تپه، یانق تپه، تپه زاغه و شهر سوخته که خب هر کدوم اینا متعلق به یه جای خاصی هستن. مثل تپه زاغه در قزوین، شهر سوخته در زابل، سیلک در کاشان، گودین تپه در کنگاوره. بازشناسی الگوهای شکلی به جا مانده از تپه حسنلو هستش که این هم بازی کار گروهی هستش. به هر حال از توجهتون خیلی ممنون. به امید دیدارتون در جلسه بعدی که ما در مورد تپه ازبکی در خدمتتون خواهیم بود. ممنون و ازش متشکرم.